الان ما یه دونه پرس پنوماتیک ساختیم با این جکه، درسته؟ میتونه برعکس باشه، میتونه روی یه شاسی باشه. چون قرار اینجا ما پلن‌های مختلف داشته باشیم نیومدیم برای شاسی بذاریم. درست دیدی، 0 تا 100 ساخت یه مدل جذاب و پرکاربرد از پرسای پنوماتیک رو میخوام بهت یاد بدم. آماده شروع کنیم؟ سلام، من یاسر نجفی هستم. خوش اومدی به استودیو کمپانی یاین. حالت چطوره؟ پرسای پنوماتیک رو یه ویدیو گرفتیم و ساختیم اینطوری شد ترکیبش با هم که آقا توضیح دادیم که یه پرس چطوری ساخته میشه. الان قراره یه مدل دیگه که جکش رو کلا قراره فرق بدیم و توضیح بدیم و این پرسی که قراره ما بسازیم با شما که خودتونم بعداً بسازید نیازمند سابسکرایب کانال یوتیوب و لایک این ویدیو. انجام دادی؟ بعد بریم شروع کنیم. پلن اول قبل از هر کاری که آقا باید انجام بدیم، یه ساختمون هم میخوای بسازی، نمیری که همینطوری ملات بگیری بیای بسازی بیاد بالا. نه، شما میای اول نقشه‌شو میسازی، درسته؟ طراحی نقشه‌شو بریم با هم دیگه ببینیم. بیایم. خب برای نقشه کشیش همونطور مثل قسمت‌های قبلی که دیدیم، اول یه دونه کمپرسور میذاریم، سریع بریم سراغ قسمت‌های بعدی. یه دونه واحد مراقبت میذاریم که البته اگه بخوایم واحد مراقبت بشه یه دونه روغن زرم باید بچسبونیم بهش. اوکی، ترتیب اینا رو بعداً میذاریم. خیلی سریع میریم سراغ عملگرامون. این بالا دیگه چیزی نمیخواستیم؟ نه، چیز دیگه‌ای برای سیستم فعلا احتیاج نداریم. یه دونه جک یه طرفه‌ای که صحبتش بود و اوج کارمونه توی این مدل پرسی که می‌خوایم بسازیم و اینجا میذاریم. طبیعتاً توی این پرس یه دونه ما جک داریم، به خاطر همین از بقیه عملگرا نمیایم استفاده کنیم. دیگه یکم دیگه میایم پایین. از این مدل شیرای بدون فرمون چیزی نمیخوایم و دیگه چی؟ شیر برقی بذاریم. شیر برقی میذاریم. خب میایم یه دونه شیر 3.2 میذاریم مثل نقشه خونی که توضیح داده بودم. لینکشم میذارم لابلای صحبتام که حتما برید نگاه کنید. توضیح دادیم که چرا این جک فقط مخصوصش این شیر و این شیره، مدل‌های دیگر رو بذارید جواب نمیده. خب میایم پایین. دیگه فعلا توی سیستممون چیزی نمیخوایم بذاریم، درسته؟ حالا ما برای اینکه اوکی بشه فعلا با همین سیستم میریم جلو. همینو به صورت اجرایی کارو پیش ببریم که ببینیم چی در میاد. خب اینم وصل میکنیم به اینجا و شیرمون هم که اتصال پیدا میکنه به جکمون. حالا سیستم رو که اوکی کنیم، این چقدر پیگیره این سیستم، میاد پایین دوباره استارت میزنیم. خب اتفاقی که داره میافته، کمپرسورمون هواسازیشو داره انجام میده، میاد میرسه کجا؟ میرسه به قسمت واحد مراقبتمون. اینجا رطوبتش گرفته میشه، گرد و غبارش و اینا، اینجا فشارش تنظیم میشه، اینجا روغنکاری هوا انجام میشه و میرسه به شیر کنترل جهتمون که ما اومدیم از شیر 3.2 استفاده کردیم. سایزش هم که 1/4. حالا بریم جلوتر توی ویدیو عملیش کاملا متوجه میشید. و وقتی که من فرمان بدم به شیرم نگاه کنید میره برمیگرده. خب این کار اشتباهیه. خب اینو ما 5.2 میذاریم همین کارو میکنه دیگه. چرا؟ چون هیچ وزنی این رو نیست. میایم اینجا مثلا یه 200 کیلو، نه آقا بیشتر، برو بالاتر، 350 کیلو نیرو میذاریم روش. یا اوکی میدیم، سیستم رو دوباره ران میکنیم. چه اتفاقی میفته؟ تفاوتشو میبینی؟ اون ضربه رو نداره. این اوج کار یک پرس یک طرفه است. حالا جلوتر و توضیحاتشو بریم با هم دیگه بررسی کنیم. خب ما تو این سیستممون همونطوری که دیدی عین همون نقشه رو میخوایم اینجا پیاده کنیم. پس اولین قطعه‌ای که لازم داریم همین قطعه‌ای که داری میبینی، این کمپرسوریه که تو سیستممون قرار استفاده بشه ازش. قطعه دومی که قرار میگیره توی این سیستم که زیادم داریم میبینیم اتصالاتشه. این اتصالات میاد به اضافه شیلنگ قرار میگیره. یعنی چی؟ کمپرسور داشتیم، اتصال داریم که وصل کنه شیلنگمون رو به قسمت بعدی ماجرا به دلیل رطوبت و اهمیت ویژه‌ای که واحد مراقبت ها داره. اگه میخوای بدونی چقدر مهمه و نبودش چه ضرراتی به سیستمت میزنه، کافیه این ویدیویی که لینکشو گذاشتم این بالا رو بری نگاه کنی که فاجعه به بار آورده توی این سیستم. خب بعد قطعه بعدی که میخوایم ببینیم همینه، واحد مراقبت بهش میگن.
کارش رطوبت سیستم رو میگیره، روغن کاری میکنه سیستم رو مثل نقشمون که آقا هوای نرمتری داشته باشه و میشه گفت مثل روغن کاری تو سیستم های هیدرولیکه. هوا آماده شد، رطوبتش رو گرفت، گرد و غبارش رو گرفت، روغن کاریش انجام شد. با استفاده از این واحد مراقبت وقتشه که مثل نقشه بریم جلو. قسمت بعدی که اضافه میشه بهش میگن شیرای کنترل جهت. این مدل شیری که شما اینجا دارید میبینید ما دقیقاً همون شیر رو گذاشتیم، یه شیر 3-2. اوکی، 3 تا پورت، 2 تا حالت که حالا توی نقشه‌ای که دیدید چون برای جک‌های یک طرفه استفاده میشه یه دونه پورت میذاریم براش. ما هم اگه نگاه کنی اینو کور کردیم برات. اوکی، خب قطعه بعدی که دیدی این مدل شیری بود که قرار استفاده کنیم. کم کم داریم به جای قشنگش میرسیم. قسمت بعدی که داریم مثل نقشه‌مون یه دونه عملگره. این عملگری که الان داری میبینی برند فستو جک‌های یه طرفه است که میاد یک جک فوق‌العاده رو میده تو بازار که اینجا ما باهاش یه دونه ویدیو می‌خوایم بگیریم. البته این جک مال 70 سال پیشه، خیلی قدیمیه ولی کار داره میکنه. چرا؟ چون جنس با کیفیت میزنن و همین راحتی. اینجا عملگرمون جک یه طرف است. اگه نگاه کنی نماد روشم یه دونه فنر داره مثل همون ویدیویی که دیدی، فقط این فنر مستلزم نیم بار هواه که بیاد بیرون، با یه زوری این فنره رو هل میده دوباره برمیگرده. میخوای اصلا بریم تستش کنیم؟ الان ما یه دونه پرس پنوماتیک ساختیم با این جکه، درسته؟ میتونه برعکس باشه، میتونه روی یه شاسی باشه. چون قرار اینجا ما پلنای مختلف داشته باشیم نیومدیم برای شاسی بذاریم، اینو بستیم روی گیرمون، درسته؟ اینو میذاریم اینجا. حالا نکته مهم داستان چیه؟ این جک ما توی چه جاهایی استفاده میشه اول تست میکنیم بعد بریم ببینیم. اوکی، این گیره رو میتونیم هم به بدنش ببندیم، هم اگه قسمت بالاش نگاه کنی رزوه داره، یعنی میتونی یه قطعه کارت ببندی به این ناحیه. قسمت دیگه چی داریم اونجا؟ ما تو سیستممون گفتیم یه دونه واحد مراقبت می‌خوایم. تمام قطعات رو بذارید کنارتون اگه می‌خواید ببندید که بتونید کنار هم دیگه ربط بدید به اینا که چه جوری قراره بشه. یه واحد مراقبت اینجا داریم که کارو برامون در بیاره، این نقشمون. یه شیر کنترل جهت 3-2 داریم، البته به صورت دستی. تو سیستمی که براتون گذاشتیم برقی بود. حالا کمپرسوری که روشن کنیم چه اتفاقی میفته؟ اینجا رو نگاه کن. این اومد بیرون. اگه ما جک دو طرفه داشتیم، اگه فرمان بدیم به این باید برگرده پایین. چرا بر نمیگرده؟ فنری که داره اجازه این کارو بهش نمیده که. درسته یه دونه پورت داره چون هدفش اینه. ما چیکار میکنیم؟ اگه این وایسته یه قسمت ویدیو رو دیده باشی، برای فشار دادن به این دست من کافی نیست. حتی این که نگاه کن 50-60 کیلوه رو من بذارم اینجا این اتفاق براش نمیافته. نگاه کن، من اینو بذارم اینجا چه اتفاقی افتاد؟ هیچی. خرزورتر از این حرفا. به این دلیله که من توی ویدیو هم گفتم 250 کیلو نیرو بذارین رو، درسته؟ چون یه زوری میخواد. اینطوری تامین شده آقا. پس اگه میخوایم برگرده، بذار من اینو باز کنم یه توضیح کوتاهی هم بهت بدم ببینی که بر میگرده. خب من اینو بذارم پایین، نگاه کن، این شد عمل کردش. 1 2. برای کجا استفاده میشه؟ برای چه پرسا این اتفاق میافته؟ زمانیه که آقا این که اینطوری نیست، چون من زور با دست میخوام بدم بهش. اینو میذارم اینجا، یه نیرویی میذارم این بالا و یه قطعه کاری، یه مثلا کفیه یه ماشینی یه کاری، نمیدونم دیگه آقا خودتون آقا، برای یه کاری معمولا برای یه قطعه استفاده میشه که یه وزنی داره. ما میایم فرمان میدیم با شیر، هوا میاد پشت این. الان اینطوری هوا جمع شده اینجا، فنره رو هل داده بالا. زمانی که من اینو ببندم داستان عوض میشه. یه دقیقه صبر کن. ببین نکته ای که هست، یه قطعه کاری میذاریم این بالا، این قطعه کاره انقدر سنگینه اینو میاره پایین، یه جابجایی انجام میشه. حالا قطعه کار کارش انجام شد، میاره پایین، یه چیز دیگه، یه لیزری روش میزنه میره کنار. دوباره با شیرم فرمان نمیدم، شیر یه طرفه است، جکم یه طرفه است. جک رو آورده بیرون، دوباره قطعه کار من میذارم بالا، میاره پایین اینو. دوباره قطعه کار برمی‌دارم، شافت میاد بالا. دوباره بعدی سری تولید باش راه میندازم. به همین راحتی. الان نگاه کن بادو بستم چه اتفاقی افتاد. حالا اینو میتونی بکشی بیرون؟ نه. چرا؟ چون زور فنر داره میاد. برخلاف جکای دو طرفه. جکای دو طرفه یه فرار هوا داریم دیگه. این الان تا نیم بار فشار نباشه این اینجا نمیاد. دوباره تست کنیم. نکن. اینطوری میاد بیرون
و کار بعدی که بزنی قطعه کارمو بزنم بالا بیاره پایین، دوباره میاره بالا تا زمانی که فشار باد پشت این باشه.